سلام، سروش هستم. در ادامه آموزش‌های تخته نرد این قسمت میخوام زدن مهره‌ها، نشستن و چند تا از خونه‌های کلیدی و مهم رو براتون معرفی کنم. لطفاً ما رو سابسکرایب کنید. اگر سوالی در مورد تخته نرد دارید حتما توی کامنت بپرسید، خوشحال میشیم جواب بدیم. توی این قسمت میخوام زدن مهره رو بهتون بگم و نشستن مهره‌های کشته شده. هر مهره‌ای که زده میشه در واقع کشته میشه و دوباره باید از یه جای شروع کنه به بازی برگرده. تا زمانی که مهره کشته شده به بازی برنگرده بازیکن نمیتونه با مهره‌های دیگه‌اش بازی کنه. حالا با مثال براتون کامل توضیح میدم. فرض کنید که الان این مهره اینجاست. دقت کنید که الان توی این چیدمانی که هست مهره‌های سفید در جهت خلاف عقربه‌های ساعت حرکت میکنن و میخوان جمع بشن توی خونه خودشون. مهره‌های سیاه در جهت عقربه ساعت جمع میشن توی خونه سیاه که اینجا میشه. حالا فرض کنید که رنگ سفید عدد 2 آورده و مثلا 2 و 3 تاسی که بازیکن سفید آورده. در این جهت میخواد حرکت کنه. مهره‌هایی که تک هستن توی تخته نرد مهره‌هایی هستن که اصطلاحاً بهشون میگیم تک، لت یا گشاد هم توی بعضی هست. حالا در واقع بعضی ها به مهره لت گشاد هم میگن. مهره‌ای که تک هست یا لت هست قابل زدنه، اما مهره‌هایی که بیشتر از یه دونه روی هم دیگه جمع میشن پشتیبان دارن و دیگه زده نمیشن. الان رنگ سفید عدد 2 و 3 رو آورده و میخواد تاس 2 رو بازی کنه. به این شکل 1 2 توی خونه فرود میاد که رنگ سیاه فقط یه مهره اونجا داره، در واقع لت داره. این مهره رو میزنه و میذاره اینجا. و حالا در ادامه رنگ سفید یه 3 هم داره که باید بازی کنه. فرض کنید 3 هم از اینجا بازی میکنه. 1 2 3. حالا سیاه که نوبتشه باید تاس بریزه و اول مهره کشته شده رو به بازی برگردونه. مهره‌ای که کشته میشه باید توی خونه حریف بشینه. خونه های حریف طبق این شماره گذاری که الان براتون میگم شماره گذاری میشن. خونه شماره 1 2 3 4 5 و 6. خونه شماره 6 رنگ سفید الان خونه هست که بیش از یک مهره توش قرار داره و اصطلاحاً میگیم اون خونه اشغال شده، خونه بسته هست. پس الان رنگ سیاه وقتی تاس میریزه به غیر از عدد 6 توی تمام خونه های دیگه میتونه بشینه، از شماره 1 تا 5. با مثال الان 3 و 1 آورده. سیاه باید اول مهره کشته شده رو توی خونه حریف بشینه. میتونه انتخاب کنه که توی خونه شماره 1 بشینه که اینجا میشه یا توی خونه شماره 3 بشینه. هر کدومو که نشست از اون یکی دیگه تاسی که داره باید استفاده کنه. مثلا توی خونه شماره 3 میشینه، یه 1 هم بازی میکنه، یا توی خونه شماره 1 میشینه و 1 3 هم میتونه از هر جایی که دوست داشت بازی کنه. خب این از زدن و نشستن. توجه کنید که مثلا اگر الان سیاه جفت 6 می آورد به این شکل، اگر سیاه جفت 6 بیاره زمانی که میخواد بشینه خونه شماره 6 اشغاله و این مهره اصلا نمیتونه بشینه، همینجا باقی میمونه. بنابراین چون هنوز نتونسته مهره کشته شده رو به بازی برگردونه نمیتونه از بقیه شیشهاش استفاده کنه و اصلا نوبتش رو از دست میده. پس بازیکنی که مهرش زده شده کشته شده باید اول مهره زده شده رو یا کشته شده رو به بازی برگردونه تا بعد بتونه ادامه بازی رو انجام بده. خب در ادامه چند تا از خونه های مهم رو میخوام براتون بگم. خونه هایی که اسم دارن و مهم هستن. این قسمت که من الان نشستم خونه سیاه اینجاست و من باید مهره هامو در جهت عقربه ساعت جمع کنم بیارم اینجا. این خونه من هست و اولین خونه بیرون بعد از خونه من که این قسمت میشه اصطلاحاً به اینجا میگیم در خونه. اینجا در خونه من هست، جایی که مهره های حریف اگر بخوان از خونه من خارج بشن باید از این در رد بشن برن بیرون. اگر مهره سفید بخواد الان مستقیم از خونه من خارج بشه فقط با تاس 6 میتونه بیاد در خونه قرار بگیره و از اینجا بره بیرون. حالا اگر من اول بازی تاس 6 و 1 بیارم، یکی از تاس‌های معروف بازی هست که اول بازی خیلی کاربرد داره، باهاش میشه در خونه رو بست. به این شکل من 6 از اینجا بازی میکنم، 1 2 3 4 5 6
و با 1 در خونه رو میبندم. الان دیگه حریف اگر جفت 6 بیاره یا حتی 6 و 5 بیاره، این مهره رو نمیتونه از خونه من خارج کنه چون در روش بسته شده. پس اینجا میشه در خونه رنگ سیاه و این قسمت میشه در خونه رنگ سفید که میشه بست. یکی از تاس‌های دیگه‌ای که باهاش میشه در خونه رو بست، اول بازی تاس جفت 1 هست. به این شکل میشه در خونه رو بست. خونه بعدی که میخوام بهتون معرفی کنم سر خونه هست. اولین خونه مهم و نزدیکترین خونه به در خونه بعد از در خونه داخل، این قسمت بهش میگن سر خونه که ابتدای بازی 5 تا مهره توش قرار گرفته. این قسمت خونه مهمی هست که اول بازی 5 تا مهره هم توش قرار گرفته. پس در خونه و سر خونه رو الان متوجه شدیم. خونه بعدی بعد از سر خونه میشه خونه افشار. اینم خونه مهمی هست. اهمیت خونه ها از لحاظ چیدمان به ترتیب از سمت سر خونه به سمت ته خونه هست. یعنی این قسمت سر خونه اهمیت بیشتری داره، بعدش خونه افشار مهمه، خونه بعدی و بازیکن اگر بتونه در جریان بازی خونه هایی که مهم هستن رو ببنده، اگر یه زمانی مهره حریف رو بزنه، مهره حریف برای نشستن توی خونه شما دچار مشکل میشه و شما میتونید به پیروزی نزدیکتر بشید. حالا یکی از تاس‌هایی که خیلی خوبه اول بازی تاس 3 و 1 هست. 3 و 1 تاسیه که باهاش میشه خونه افشار رو بست. به این شکل 1 2 3 1 خونه افشار بسته میشه. یکی از تاس‌های دیگه پرکاربردی که اول بازی میشه باهاش خونه افشار رو بست تاس جفت 4 هست. به این شکل 1 2 3 4 این 2 تا 4 1 2 3 4 اینم 2 تا 4 دیگه. با یه جفت 4 هم میشه اول بازی خونه افشار رو بست. اون جفت 1 که بهتون گفتم که باهاش میشه در خونه رو بست، همزمان میشه باهاش هم در خونه رو بست هم خونه افشار رو بست. به این شکل اگر جفت 1 بیاره بازیکن با 2 تا 1 در خونه رو میبنده و با 2 تا 1 افشار رو میبنده. برای شروع بازی یکی از بازی‌های خیلی خوب و جالب هست که داره راه حریف رو تا حدود زیادی میبنده و حریف اگه سعی نکنه از این در واقع سدهایی که سر راهش قرار گرفته خودش رو نجات بده، در ادامه ممکنه بیشتر گیر بیفته. در مورد خونه بستن و استراتژی‌های بازی توی ویدیوهای بعدی حتما مفصل‌تر براتون توضیح میدم. اگر در مورد هر قسمتی از تخته‌نرد سوال دارید، خوشحال میشم که برام کامنت بذارید و بپرسید. امیدوارم که از این نکته‌ها استفاده لازم رو برده باشید. خب امیدوارم از دیدن این ویدیو استفاده لازم رو برده باشید. یادتون نره ما رو سابسکرایب کنید و اگر در مورد تخته‌نرد سوالی دارید یا ابهامی دارید حتما توی کامنت برامون بنویسید تا براتون ویدیوشو تهیه کنیم و بذاریم. امیدوارم تندرست باشید. خدا نگهدار.